به نام خدا. امروز جلسه سوم یادگیری عمیق رو با هم دیگه خواهیم داشت. طبق معمول من مروری میکنم بر مفاهیمی که در جلسه های قبل با هم دیگه مطالعه کردیم. ما تو جلسه قبل بعد از اینکه در واقع تایملاین حوزه هوش مصنوعی رو مورد بررسی قرار دادیم و اون نکات مهمی که منجر به معرفی یادگیری عمیق شد رو براتون معرفی کردیم، متوجه این نکته شدیم که یکی از مهمترین نکاتی که دیپ لرنینگ باعث شد موفق بشه اینه که شما رپرزنتیشن لرنینگ و تاسک لرنینگتون هر دو با هم داره انجام میشه. یعنی شما داده خام رو وارد شبکه‌های یادگیری عمیق خواهید کرد و اون مسئول این خواهد بود که از این داده های خام چگونه و چه فیچرهایی یاد بگیره و بعد از این فیچرها توی تاسکش استفاده بکنه. نکته دیگه‌ای هم که وجود داشت در دیپ لرنینگ این بود که یادگیری این فیچرها کاملا به صورت سلسله مراتبی انجام میشد. یعنی شما از فیچرهای سطح پایین دارین کم کم به سمت فیچرهای مید لول و بعد به سمت فیچرهای های لول دارین حرکت میکنه و این یکی از مهمترین نکات دیپ لرنینگ. حالا که با دیپ لرنینگ با مفهوم کلیش و اینکه اصلا در واقع چگونه شد که معرفی شد و چرا دیپ انقدر موفقه اون نکته اساسی رو فهمیدیم، حالا میخوایم وارد در واقع مفهوم در واقع دیپ لرنینگ بشیم و از سال 2012 شروع بکنیم به مهمترین اتفاقاتی که در حوزه دیپ لرنینگ اتفاق افتاده. اولین چیزی که باعث شد در واقع دیپ لرنینگ واقعا در واقع به شدت مورد توجه جامعه محققین قرار بگیره، مسابقه بود که در سال 2012 در واقع حوزه ایمیج کلاسیفیکیشن برگزار شد. توی این مسابقه یک گروهی تونست در واقع با یک اختلاف زیادی نسبت به گروه دوم جایگاه اول رو تو اون مسابقه به دست بیاره. وقتی اپروچ این گروه مورد بررسی قرار میگیره، مشخص میشه که اونها دارن از یک در واقع شبکه‌ای که به نام شبکه CNN دارن استفاده میکنن. اسم شبکه‌شون هم گذاشته بودن الکس نت و در واقع تونسته بودن نسبت روی ایمیج نت که یک دیتا ست بزرگ روی در واقع حوزه ایمیج کلاسیفیکیشن هست دقت خیلی خوبی رو به دست بیارن و حدود مثلا 11-12% نسبت به دومین بهترین اپروچ اختلاف دقت داشتن که خیلی خیلی بالا هست. 10-11% اختلاف در واقع اپروچ هایی که ارائه میشه. به همین خاطر مورد در واقع اهمیت واقع شد. ما میخوایم توی این درس از CNN ها یا Convolutional Neural Network ها شروع بکنیم. قبل از اینکه معماری های مهم در این حوزه که یکی از اولی ترین های اونها الکس نت هست من ارائه بدم، اول در مورد خود Convolutional Neural Network صحبت میکنم. میگه مثلا یک CNN، به طور اختصار بعد از این بهش میگیم CNN، یک CNN از چه لایه هایی ممکنه تشکیل بشه. من اول در مورد اون تایپ لایه ها براتون صحبت میکنم. یک CNN معمولا متشکل از 4 لایه متداوله. این به این معنیه که اینا متداول ترین انتخابن ولی ممکنه شامل لایه های دیگه ای هم باشه. متداول ترین لایه هایی که شما در CNN میبینید کانولوشن لیر هست که مهمترین در واقع قسمت سازنده کانولوشن هست، پولینگ لیر هست، بچ نورمالیزیشن لیر هست و دراپ آوت لیر. من این 4 تا رو تو این کلاس پوشش میدم ولی این به این معنا نیستش که شما در واقع مثلا یک CNN اگر شامل لایه غیر از اینا باشه دیگه مثلا اسمشو نتونید CNN بذارید. مثلا ما انواع نورمالیزیشن لیر داریم. من یکی از مهمترین اونها بچ نورمالیزیشن رو به دلایلی براتون پوشش میدم که جلوتر دلایلش رو خودتون خواهید فهمید. اول از کانولوشن لیر شروع میکنیم. کانولوشن لیر مبتنی بر یک عملگری هست به نام عملگر کانولوشن. خب عملگر کانولوشن در حوزه سیگنال پروسسینگ وجود داره. من یه نکته رو بگم، تمامی دیتاهایی که شما دارید رو میتونید به عنوان سیگنال در نظر بگیرید. مثلا چه دیتای تکستی که دارید، چه دیتای ایمیج که وجود داره، چه ویدیو که وجود داره، ما اینا از لحاظ مفهوم خیلی کلی که بگیم شما میتونید اینو به عنوان یک سیگنال در نظر بگیرید. به همین خاطر در واقع استفاده از کلمه سیگنال برای یک دیتا اصلا در واقع بی ربط نیست و میشه شما از کلمه سیگنال هم به جاش استفاده.
خب پس این عملیات قبلا توی حوزه سیگنال پروسسینگ وجود داشتن. خب این عملگر چه عملگری بوده؟ این عملگر میگه که شما فرض بکنید من یک در واقع سیگنالی دارم که در واقع شما این سیگنال رو، این سیگنال قرمز رو اینجا سیگنال اصلیتون در نظر بگیرید و هدفتون این باشه که بفهمید آیا یک پترن خاصی توی این سیگنال مشاهده میشه یا نمیشه. خب بعد که اینو متوجه بشید میتونید اون پترن خاصی که مد نظرتون رو به عنوان یک سیگنال فیلتر در نظر بگیرید که سیگنال فیلتر در اینجا با رنگ سبز براتون نمایش داده شده. چه اتفاقی میفته؟ این سیگنال فیلتر بر روی در واقع این سیگنال اصلی شما میاد، در واقع مرکز این سیگنال فیلتر بر روی تمام نقاط سیگنال اصلی شما قرار داده میشه، نقطه به نقطه ضرب میشه و جمع میشه. حالا ما چه انتظاری داریم؟ انتظار میره در جاهایی که دقیقاً پترن شبیه به پترن سیگنال فیلتر شما مشاهده میشه، شما یک در واقع لوکال مکسیموم نسبت به اطرافش داشته باشید. دقت کنید چی دارم میگم؟ یعنی باید نسبت به اطرافیان خودش یک لوکال مکس باشه، یه مکس بزنید نسبت به یک در واقع پنجره لوکالی. این عملگر یک عملگر بسیار معروف و شناخته شده در حوزه سیگنال پروسسینگ هست که کانولوشن لیر شما مبتنی بر این عملگره. حالا ما جلوتر این رو بر روی ایمیج کاملا بیشتر کمی براتون توضیح میدیم. فقط یک نکته رو باید دقت بکنیم. در حوزه سیگنال پروسسینگ دو تا عملگر وجود دارن که خیلی شبیه به همن، کانولوشن و کورلیشن. اینا فقط در یک جا با هم فرق دارن. در کانولوشن شما قبل از این که برید این عملیاتی که گفتیم، این فیلتر رو روی سیگنال اصلی حرکت بدید و در واقع خونه به خونه ضرب کنید و جمع کنید، اول سیگنال فیلتر نسبت به یک محوری آینه میشد و بعد مورد استفاده قرار میگرفت. ولی در یه عملگری دیگه به نام کورلیشن کاملا شبیه کانولوشن، دیگه اون آینه شدن وجود نداشت. در کانولوشن لیری که در حوزه در واقع CNN شما مطالعه میکنید، عملگرش واقعا کورلیشن بوده، ولی به دلیل اینکه دیگه اسم این لایه از همون اول کانولوشن لیر معرفی شد و مورد پذیرش جامعه علمی قرار گرفت، دیگه ما هم با عنوان کانولوشن لیر و البته همه آدمایی که توی حوزه هستن اینو میدونن و با عنوان کانولوشن لیر در ازش استفاده میکنن، ولی به عنوان یک محقق باید میدونستیم که عملگر پشتش عملاً کورلیشن هست و ما اون آینه کردن که توی تعریف اصلی عملگر اپراتور کانولوشن وجود داره رو توی پیاده سازی هامون نخواهیم داشت. حالا که با مفهوم کانولوشن آشنا شدیم، میخوایم بگیم که همونطور که گفتم توی اسلاید قبلی شما اومدین کانولوشن رو روی سیگنال یه بعدی نمایش دادین، ولی کانولوشن میتونه رو سیگنال دو بعدی، سیگنال سه بعدی و هر سیگنال با هر بعدی مورد استفاده هم قرار بگیره. من اینجا یک سیگنال دو بعدی براتون کشیدم. تصویر یک سیگنال دو بعدیه. خب یعنی در دو جهت تغییرات در واقع عمیق داره. فقط یک نکته بگم، ما تصاویرمون که رنگی میشه یک کانال رنگم داریم، ولی کانال رنگ باعث نمیشه شما بگین دیتای من 3 بعد هست. اینو خیلی دقت بکنید. یعنی تصاویر شما عملا سایزشون M/N/3 هست که اون 3 RGB و کانال های رنگی شماست. وقتی شما در مورد دادتون صحبت میکنید میگید 1D 2D 3D، منظورتون اینه که این داده شما در چه جهت‌هایی تغییرات در واقع ولیو خواهد داشت. عملاً تصویر یک سیگنال دو بعدی هست و اون کانال سوم لزوما فقط کانال رنگ شماست که اطلاعات هر پیکسل رو برای شما نشون میده، وگرنه تغییرات در اون حوزه اتفاق نمیافته. این از این لحاظ مهمه که وقتی کد میزنن بچه‌ها از روی دایمنشن ورودیشون نمیتونن 2D یا 3D یا 1D شو تعیین کنن. باید بنا به سیگنالتون واقعا نگاه بکنید ببینید که در چند جهت تغییرات. خب وقتی شما سیگنالتون دو بعدیه، فیلتر شما هم لزوما چه خواهد بود؟ دو بعدی خواهد بود.
سیگنال فیلتر شما یه سیگنال در واقع معمولا کوچکتر نسبت به سیگنال اصلیتون هست که قراره اون سیگنال فیلتر رو در واقع نحوه رخدادش رو در این سیگنال اصلی پترنش رو و الگوش رو به دست بیارید. ببینید اینجا کاملا براتون نشون داده این چه اتفاقی میفته. مرکز این سیگنال فیلتر به مرکزیت تمام داده های سیگنال اصلی قرار میگیره. ممکنه بگید خب شما گفتید مرکز این سیگنال باید به مرکزیت تمامش قرار بگیره، چرا اولین بار این فیلتر مرکزش روی 3 قرار نگرفته؟ به خاطر اینکه اگر روی 3 قرار بگیره قسمتی از سیگنال فیلتر شما خارج از دادتون قرار میگیره و همین خاطر توی اینجا روی 3 قرار نمیگیره. اگر بخواهید روی 3 قرار بگیره باید داده اصلیتون رو با در واقع چند تا سطر بالا و پایین یا ستون سمت راست و چپ پد کنید، بهش میگم پدینگ، و بعد بتونید به مرکزیت 3 هم قرار بدید. حالا ما فعلا چون در مورد پدینگ صحبت نکردیم، پس علت این که من این 0 رو به مرکزیت 3 نگذاشتم علتش این بود که خارج از یه قسمتیش خارج از محدودیت سیگنال من میفته. حالا اگه بخوام توی اسلاید دقیقاً براتون نمایش بدم، یعنی یه همچین چیزی میشه. خب و خیلی هم من نتونستم خوب بکشم. یه همچین چیزی میشه و چون این قسمت خارج میافتاد تیکه به هم خاطر به مرکزیت 3 قرار نگیره. خب اولین پس جایی که میتونه به مرکزیتش قرار بگیره کجاست؟ این سیگنال، این در واقع درایه‌ای هستش که با مقدار 6 نمایش داده شده. ببینید به مرکزیت 6 قرار میگیره و همونطور که میبینید اینجا درایه به درایه ضرب و جمع میشه، یعنی -1 توی 3 ضرب میشه، 0 این توی متناظر با این 0 ضرب میشه، 1 این توی 1 ضرب میشه، -2 این توی 2 ضرب میشه، 0 توی 6، 2 توی 2، -1 در 2، 0 در 4 و 1 در 1. تمام اینها نگاه بکنید این ضربا رو، تمام اینها دونه به دونه، درایه به درایه با هم ضرب و در نهایت با هم جمع میشن. جمع که شدن عدد میشه -3. توی خروجی حاصل از کانولوشن عدد -3 قرار میگیره. این اتفاق برای تمام در واقع قسمت ها انجام میشه، یعنی دفعه بعد این در واقع فیلتر مرکزش روی اینجا قرار میگیره، یعنی یه همچین، اگه بتونم دقیقش رو بکشم، یعنی دفعه بعد روی این پنجره قرار میگیره. حالا روی این پنجره در واقع درایه به درایه ضرب و بعد با هم جمع میشه و دوباره نقطه حاصل کجا قرار داده میشه بچه‌ها؟ نقطه حاصل توی این خونه قرار داده میشه و همین اتفاق تکرار میشه تا تمام خونه ها پر بشن. به این میگن عمل کانولوشن. اگر تا اینجا متوجه شدید که برم این کمی در مورد مفهومش با هم صحبت کنیم. این پنجره فیلتر نه لزوما، اگه منظورتون مربعی هست که سایز تعداد سطر و ستون با هم برابر باشه، نه، شما میتونید فیلترهای مثلا 3 در 10 تعریف کنید، 3 در 7 تعریف کنید، 7 در 5 تعریف کنید. این کاملا وابسته به خودتونه که چه کاری میخواید انجام بدید و هدفتون چیه. هیچ لزومی نداره. ممکنه شما تو مقالات ببینید اکثرا دارن مربعی تعریف میکنه، ولی ما کل کار دیگه هم داریم که مربعی تعریف نکرده، اصلا اومده 1 در 10 تعریف کرده چون میخواسته پترن خاصی رو بکشه بیرون. این فیلتر باید این سایز بود. پس هیچ ممنوعیتی از لحاظ اینکه شما سایزتون باید با هم برابر باشه یا باید عدد خاصی باشه رو ندارید. بله، آفرین. یه سوالی پرسیدم، میگه آیا این برای تمام اینکه مثلا به مرکزیت این 3 نمیتونستیم قرار بدیم چون بخشی از فیلتر در واقع یه جایی میافتاد که سیگنال اصلی اونجا ولیو نداشت. بله بچه، بعد تمام اطراف این سیگنال، یعنی تمام این خونه هایی که الان من دارم میکشم، اینا همشون دچار این مشکل میشن و عملا شما به مرکزیت اینها نمیتونید فیلترتون رو قرار بدید مگر اینکه سیگنال اصلیتون رو پرت کنید.
پد کردن یعنی چی؟ یعنی شما میاید به سیگنال اصلیتون یه سری سطر و ستون اضافه میکنید. مثلا فرض بکنید من به این سیگنال اصلی یه سطر بالاش اضافه بکنم، مقادیرش هم 0 بذارم، 0 بذارم، بهش میگن 0 پدینگ. یا یه ستون این ورش اضافه کنم، یه ستونم این ورش اضافه کنم، یه سطرم پایین اضافه بکنم. یعنی سیگنال اصلی رو پد میکنید، سایزش رو بزرگتر میکنید تا امکان اینکه فیلتر، مرکز فیلتر به مرکزیت این در واقع کناری ها هم قرار بگیره امکانش وجود داشته باشد. اگر پدینگ رو فعال بکنید، یعنی اتفاق بیفته پدینگ، شما موقع میتونستید به مرکزیت 3 هم قرار بدید. در غیر این صورت ما نمیتونستیم این کار بکنیم. بله. دیفالتی که خود اون نرم افزار در واقع حالا پکیجی که دارید استفاده میکنید انتخاب میکنه. اگه خیلی خیلی در واقع بخواد به شما امکان بده، شما میتونید یه ریرایت هم بکنید، مثلا یه لایه رو خودتون بگید مرکز کجا باشه. اگه منظورتون اینه که زوج باشه و شما دقیقاً نتونید بگید که فرد مشخص میشه ولی زوج مشخص نمیشه. خب سوال دیگه هست پاسخ بدیم؟ خب حالا بچه‌ها ما الان فقط مفهوم عملگر کانولوشن در حالت کلی متوجه شدیم، اما یکم میخوام در مورد مفهوم اون فیلتر براتون صحبت بکنم. سیگنال اصلی که مشخصه دیگه، حالا اگه تکست باشه تکستتون سیگنال اصلیتونه، ایمیج باشه ایمیجتون سیگنال اصلیتونه، اگه رو ویدیو پروسسینگ کار کنین ویدیوی ورودیتون سیگنال اصلیتونه. اما این فیلتره چیه و چه مفهومی داره؟ من چی گفتم براتون؟ گفتم سیگنال فیلتر عملاً پترنی هست که شما دارید دنبالش میگردید. مقادیر سیگنال فیلتر نقش خیلی خیلی مهمی و در عملگر کانولوشن دارن. اگر فیلتر مقدارش عوض شه خروجی خیلی عوض میشه. حالا برای اینکه کمی بیشتر مفهوم رو برسونم، من اینجا یه تصویر ورودی برای شما گذاشتم. این تصویر ورودیتون هست. اینجا هم یه سیگنال فیلتر براتون نمایش دادم. اینم سیگنال در واقع فیلتر شما هست. حالا دقت بکنید بچه ها، این شده خروجی حاصل از کانولوشن این تصویر با این فیلتر. میخوام معنا و مفهوم فیلترها رو دقت بکنید. این فیلتری که اینجا وجود داره بنا به در واقع مقادیری که داره تماماً لبه های عمودی رو میتونست برای شما در واقع اطلاعاتش رو بکشه بیرون. اتفاقا قادر نیست لبه های افقی رو در واقع بکشه بیرون، فقط داره لبه های عمودی و تصویر رو داره اکسترکت میکنه. این یعنی چی؟ یعنی اگر این فیلتر عوض میشد، این در واقع فیچر مپی به این خروجی میگن فیچر مپ در حوزه دیپ لرنینگ، فیچر مپ حاصل از در واقع عملگر کانولوشن عوض میشد. مقادیر سیگنال فیلتر اساسی ترین نقش رو در عملگر کانولوشن بازی میکنن. چرا؟ چون دارن یه الگوی خاصی رو توی تصویرتون شناسایی میکنه. حالا یک سوال، من تو عملگر کانولوشن، توی لایه کانولوشن عملگر کانولوشن دارم. خب در عملگر کانولوشن من که انجام شه باید سیگنال فیلتر داشته باشم. خب من سیگنال های فیلترم رو باید چطور تنظیم بکنم؟ سیگنال فیلتر داره نقش اساسی رو بازی میکنه دیگه. فیلتر داره به شما میگه چه پترنی رو از تصویر استخراج کن. به طور مثال الان فیلتر اینجا در واقع مقادیرش اینطوری بوده، داره میگه لبه های عمودی رو استخراج کن. اگر فیلتر شما به طور مثال، الان یک مثال دیگه بزنم، مثلا مقادیرش این شکلی بود، مثلا -1 -2 -1 0 0 0 -1 -2 -1، اگر سیگنال فیلترتون این شکلی بود اتفاقا تمام لبه های افقی رو براتون دیتکت میکنه و دیگه لبه های عمودی رو دیتکت نمیکرد. اگه مقادیرش دوباره عوض میشد ممکن بود اصلا سیگنال های با یک پترن دیگه براتون استخراج کنه. پس کسی که داره نقش اساسی رو در واقع کانولوشن بازی میکنه سیگنال فیلتره، چون داره به شما میگه چه الگویی از اون سیگنال اصلیت استخراج کن. خب حالا بچه دقت بکنید، لایه کانولوشن شما
از عملگر کانولوشن تشکیل شده. یعنی کلا لایه کانولوشن یعنی این که یه تصویر میاد با فیلتر کانوالو میشه، خروجیش میاد. یعنی کلا لایه کانولوشن یعنی این. همین چیزی که اینجا میبینید. ولی یک نکته، مقادیر فیلترها از کجا میاد؟ من از کجا مقادیر فیلترها تنظیم میکنم؟ مقادیر فیلترها لرنبلن، یعنی قراره یاد گرفته بشن. مقادیر فیلترها مجهولن، قراره سیستم شما، مدل شما یاد بگیره چه فیلترها و چه الگوهایی از تصویر استخراج بکنه که در واقع در راستای تسک مد نظر شما باشه. پس بچه مقادیر فیلتر همون چی هن؟ مجهولن. خب یک نکته دیگه، ما لایه کانولوشن ما فقط یه مثلا فیلتر داره، یعنی هر لایه کانولوشن فقط یه فیلتر یاد میگیره. هر لایه کانولوشن چندین فیلتر رو همزمان یاد میگیره. یعنی شما میتونی بگی یه لایه کانولوشن شما 10 تا فیلتر داشته باشه. 10 تا فیلتر داشته باشه یعنی 10 تا سیگنال فیلتر متفاوت براتون یاد بگیره. 10 پترن، 10 الگوی متفاوت از سیگنال اصلی شما استخراج بکنه. پس یک نکته دیگه، ما در واقع تعداد فیلتر هامون در لایه کانولوشنمون لزوما یک نیست، بلکه بیشتر از یکه. من باید چند تنظیم کنم؟ اون دیگه به عنوان ورودی توسط شما تنظیم خواهد شد. دیگه میتونید 64 تنظیم کنید، 512 تنظیم کنید، 1000 تنظیم کنید، 2 تنظیم کنید، اصلا یک تنظیم کنید. این دیگه کاملا وابسته به خودتونه که میخواید تعداد فیلترهای ورودی لایه‌تون رو چند تعریف کنید. خب حالا من تو اینجا یه کمی در واقع دیگه میخوام کلی‌تر بحث بکنم. بچه‌ها سیگنال های ورودی ما، چون لایه کانولوشن فقط روی ورودی شما اثر نمیکنه، ما چندین لایه کانولوشن پشت سر هم خواهیم داشت. پس من میخوام یه فرمولیشن خیلی کلی الان برای در واقع سیگنال در واقع عملگر کانولوشن هم ارائه بدم. فرض بکنید که در واقع سیگنالی که شما دارید M در N در به طور مثال D هست. M در N، این سیگنال الان یه سیگنال 2D، دقت بکنید الان شما اینو دارید 3D میبینید ولی سیگنال یه سیگنال 2D. یعنی چی؟ یعنی تغییرات سیگنال در 2 جهت اصلی انجام میشه. بعد سومی که میبینید بعد فیچره، یعنی هر کدوم از اینها با یک بردار توصیف میشن. به طور مثال در تصویر هر کدوم از این در واقع لوکیشن ها با یک بردار ستایی آراجیابی تفسیر می شدن. اما به طور کلی بخوام صحبت بکنم و سیگنال رو کلی بخوام بهتون بگم، من میگم سیگنال من ابعادش M در N در دیه، سیگنال من 2D در 2 جهت تغییرات اساسی دارم و به ازای هر لوکیشن من یه بردار فیچر وجود داره. طول بردار فیچر شما میتواند 1 باشد، میتواند 3 باشد، میتواند 1000 باشه، میتونه هر عددی باشه، چون با اون تعداد داره اون خونه توصیف میشه. سیگنال فیلترتون خیلی مهمه، اینجا دقت کنید. سایز سیگنال فیلتر شما که مثلا من اینجا با امپریم در امپریم نشون میدم توسط شما مشخص میشه، ولی بعد سوم فیلتر که بعد فیچرتون هست همیشه توسط خود نرم افزار، خود در واقع لایه به تعداد فیچرهای لایه ورودی تنظیم میشه. یعنی شما اگر اینجا دی تا فیچر دارین، فیلتر شما بعد سومش یا دقیق تر بگم بعد فیچرش حتما به اندازه بعد فیچر سیگنال ورودیه. یعنی حتما این دیه، شما نمیتونید دستکاریش بکنید، حتما باید دی باشه. چرا باید دی باشه؟ چون این قرار مرکزش به مرکزیت این قرار بگیره، خونه به خونه با هم ضرب و جمع بشن. پس باید تعداد فیچرهاش حتما با تعداد فیچرها سیگنال ورودی برابر باشه. برای همین وقتی شما دارید تنظیم میکنید، مثلا توی چه پارتورش چه توی کلاس، وقتی دارید تنظیم میکنید امپریمو تنظیم میکنید، ولی اینو اصلا قابلیت تنظیم ندارید، چون باید تعداد کانال سومش با در واقع بعد سوم ورودی شما چی باشه؟ برابر باشه.
اگه بخوام دقیق تر بگم باید بگم بعد فیچر، چون اگه سیگنالتون واندی بود بعد دومش باید با بعد دوم این برابر میشه. بعد فیچرش باید با بعد فیچر سیگنال ورودیش برابر بشه. پس بچه‌ها یعنی الان یه سیگنال فیلتر شما ابعادش چنده؟ واقعیت در واقعیت ابعادش چنده؟ امپریم در دی. شما وقتی دارید تنظیم میکنید، الان ما میخوایم کد بزنیم ان شاءالله جلسه بعد، وقتی ما تنظیم میکنیم 3 به این منظور نیست فایل من فیلتر من ابعادش 3 ها. بعد سومش باید با بعد سوم ورودی برابر بشه. اگه بعد سوم ورودی شما به طور مثال 1000 باشه، عملا سیگنال شما 3/1000 هست و سیگنال فیلتر کاملا مجهوله، یعنی شما مقدارهاشو ندارید، قراره که در طی مرحله ترینینگ به دستش بیارید، یعنی 3/1000 تا مجهول دارید. اوکی شو؟ این فقط برای یه فیلتره، فقط برای یه فیلتر. خب حالا این که اتفاق که میافته، نگاه کنید این سیگنال با این سیگنال که کانوالو بشه خروجیش اینه. فیچر مپش رو نگاه کنید بچه، این فیچر مپ خروجی هست. خب که همونطور که میبینید چون پدینگ انجام نشده 1 2 3 4 5 تا اینجا ابعاد دارید، اینجا خروجیتون 5/5 میشه. چرا در 5/5 در حالی که ورودی من در واقع 7/7 هست؟ به خاطر اینکه روی این در واقع گوشه کنارها قرار نمیتونست بگیره، به خاطر اینکه پدینگ انجام نشده، به خاطر خروجی شد چند؟ 5/5. ابعادش فرق میکنه دیگه، قطعا اطلاعات کناری هم از دست میدید. آفرین. چرا؟ ببینید سوالش اینه که من وقتی دارم پد نمی کنم، مثل همین حالتی که اینجا میبینید و دارم سایز تصویرم که کاملا سایز فیچر مپ رو دیدید کاملا کم شد، یعنی ورودیتون اگر M/N باشه، اگر سایز فیلتر شما امپریم در امپریم باشه میشه MMN های امپریم من های 1 NMN های امپریم من های 1. درسته؟ سایز اولا کم میشه، از لحاظ مفهومی هم شما یه سری اطلاعات از دست میدید، چون اون گوشه ها اطلاعاتش داره از دست میره. اگر براتون مهمه گوشه ها، تصویر ورودیتون رو پد بکنید، اجازه بدید اونها هم کانوالو شن تا خروجی هاشو ببینید. اینکه پدینگ داشته باشید یا نداشته باشید به عهده شما کاربر هست. شما که وقتی دارید لایه‌تون رو تعریف میکنید بهش میگید که میخوام پد داشته باشی یا نمیخوام پد داشته باشی، و میخواد کاملا به مسئله شما وابسته است و اینکه شما به عنوان طراح و دیزاین اون نتورک میخواید چه تصمیمی بگیرید. خب حالا نکته اصلی اینجاست که بچه‌ها شما همونطور که گفتم یه فیلتر در یه لایه کانولوشن ندارید، بلکه یک لایه کانولوشن میتواند چند تا فیلتر داشته باشه. مثلا اینجا با نماد دی اوت براتون نمایش داده. شما در یک لایه میتونید چندین فیلتر داشته باشید. اینجا تعداد فیلترها با دی اوت نمایش داده شده. اگه شما دی اوت تا فیلتر داشته باشید چه اتفاقی میفته؟ من به ازای هر یه فیلتر یه فیچر مپ دارم. مثلا این فیچر مپ اولی همونطور که تو اسلاید قبلی هم گفته شد از یه فیلتر به دست اومده. یه فیلتر یه فیچر مپ به شما میده. اگه شما دی اوت تا فیلتر داشته باشین چند تا فیچر مپ دارین؟ دی اوت تا فیچر مپ دارین دیگه، که اگه اینها به هم دیگه کانکت بشن و پشت سر هم قرار بگیرن سایز خروجیتون چی میشه؟ میشه H out W out در D out. پس تعداد فیچر مپ ها یعنی ابعاد، یعنی بعد سوم خروجی شما با تعداد فیلترهای شما برابر. اوکی شد تا اینجا؟ خب حالا من یک سوال، چون ما توی جلوتر اینا خیلی برام مهمه در حساب کتاب کردن تعداد پارامترها. بچه فرض بکنید این الان یه لایه کانولوشن شماست. میتونید به من بگید این لایه کانولوشن چند تا مجهول داره؟
مجهولاش کجا؟ به اندازه فیچرها. خب فیچرهای یک فیلترها هستن و یه دونه بردار فیچرها هستش پشتشون، یا به ازای هر فیلتر یه بردار فیچر هست. هر فیلتر یه بردار فیچر دیم. مثلا اگه 10 فیلتر داشته باشیم 10 تا فیچر بردار 10 تا فیچر مپ داریم. خب من اینو بذارید فکر میکنم یه جایی مفهومی میس شده، اینو یک بار توضیح بدم که کلیر کنیم این مبحث رو. بچه نگاه کنین، یک بار بهتون بگم، شما یک فیلتر رو یه فیلترتون سایزش چند در چنده میتونید به من بگید؟ فقط یه فیلترتون سایزش چند در چنده با توجه به اعدادی که اینجا نمایش داده شده؟ H در W در دیه این یه فیلتره. چی مجهوله در لایه کانولوشن؟ فیلتر مجهول. پس یه فیلتر H در W در دی N تا پارامتر مجهول داره. یه فیلتر با ورودی سیگنال اصلی شما کانوالو که میشه فیچر مپ رو به دست میاره. فیچر مپ در واقع خروجی حاصل هست و اون مجهول نیست. مجهول شما فقط فیلتر شماست. فیچر مپ نتیجه حاصل از کانولوشن. پس خروجی در واقع چیزهای شما عملاً مجهولات شما فقط فیلتر هست. حالا من اگر دی اوت تا فیلتر داشته باشم، این تعداد مجهولات در یک فیلتره. اگه دی اوت تا فیلتر داشته باشم چی میشه؟ این ضرب دی اوت میشه. برای همینه که تعداد پارامترها یهویی مثلا میبینید داره زیاد میشه، به خاطر اینکه الان یه لایه کانولوشن شما به اندازه H در W در دی این در دی اوت تا پارامتر مجهول داره. این میشه تعداد پارامترهای مجهول لایه کانولوشن. بچه فقط یه نکته هم بگم، بایاس هم هست هم میشه. یعنی به ازای هر فیلتر شما بایاس هم دارید که اگه مثلا تو محاسبات نگاه کنید میخواید ببینید که ای بابا این با اون عددی که بهتون استاد به ما گفت برابر نیست، به خاطر اینکه یه به اضافه دی اوت هم هست، به ازای هر فیلتر یه بایاس هم تعریف میشه. یه گاهن شما میتونید بایاس رو فالس بکنید و بایاس تعریف نشه، ولی معمولا بایاس رو هم داریم در بعضی جا. خب اوکی شدیم تا اینجا؟ سوالی هست؟ خب. پس بچه من یه مروری بکنم. یعنی بعد از این که چیز شد کل اون فیچر مپه به اضافه عدد ثابتی میشه به اسم بایاس که خود بایاس هم مجهول. نه یه عدد مثل دقیقاً بایاسی که شما قبلا دارید به اضافه یه بی میشه. خب اوکی هستی؟ خب من یک مروری کنم قبل از اینکه وارد اسلاید بعدی بشم. پس من چیکار کردم تا به الان؟ من عملگر کانولوشن رو مطالعه کردم. من تو عملگر کانولوشن برای اینکه انجامش بدم باید سایز فیلترم رو داشته باشم. اینا به این خاطر تاکید میکنم که جلسه بعد که میخواید کد بزنید میخواید اینا به عنوان ورودی بهش بدید. پس من سایز فیلترم رو من باید بهش بدم. تعداد فیلترم رو هم من باید بهش بدم. خب و اینکه دوست دارید پد بشه یا نشه را هم دوباره ما باید بهش بگیم. بچه چند تا از اینها اساسی ان و دیفالت ولیو ندارن، مثل تعداد فیلتر و سایز فیلتر توی تعریف لایه ها دیفالت ولیو نداره و حتما باید تعریف بشه. ما بقی دیفالت ولیو دارن. شما اگر تعریف نکنید دیفالت ولیو ست میشه. مثل چی؟ مثل اینکه میخواید پد بکنید یا نکنید. خب معمولا دیفالت ها مثلا شاید نو پدینگ باشه. خب اما اگر خواهید پد بکنید باید مثلا بهش بگید بر من پد کن. علاوه بر اون یه مفهوم دیگه ای هم در عملگر کانولوشن هست که ما باید باش آشنا بشیم. عملگر استراید. خب میگه شما الان یه چیزی خوندید، میگید من سیگنال فیلترم رو باید روی سیگنال اصلیم حرکت بدم و توی حرفام من گفتم خونه به خونه باید حرکتش بدیم. همون چیزی که دارید اینجا میبینید. ببینید دقت بکنید الان
مرکز اینجا قرار گرفت، اینجا قرار گرفت، یعنی دونه بدونه در تمام این خونه هایی که شما میبینید اینجا قرار میگیره و میره جلو. ببخشید اشتباه گذاشتم. خب در تمام این 3 دسته خونه‌ای که قرار میگیره، در تمام این 3 دسته خونه قرار میگیره و خروجی حساب میشه و این تشکیل میشه. اما ممکنه یه سوال پیش بیاد، بگی خب بابا من نمیخوام دیگه خونه به خونه حرکت کنم، من میخوام یه گام بذارم. مثلا بعد از اینکه این خونه دیدی دیگه مثلا خونه به خونه نرو، طول گام دارم، میخوام بگم که مثلا هر 2 خونه یه بار قرار بگیر، دیگه در تمام خونه ها قرار نگیر. اینو بهش میگن استراید ست کردن. این گام ست کردنه. اگر سیگنال شما 2D باشه، شما هم در جهت X هم در جهت Y میتونید طول گام تنظیم کنید که به شما میگه اگه طول گامتون 1 باشه همون تعریفی میشه که ما تا به الان ارائه دادیم، یعنی یه خونه میرم جلو. اگه طول گامتون 2 باشه یه خونه رد میکنید میرید خونه دوم، یعنی 1 در میون انجام میدید. و همینطور اگه مثلا 3 باشه هر 2 تا در میون میرید این کار رو انجام میدید. طول گام وقتی سیگنال شما 2 بعدی هست، گفتم که شما استرایدتون 2 بعدیه، در جهت X و در جهت Y و میتونه متفاوت باشه. یعنی شما میتونید بگین که من در جهت Y همون یه دونه میرم، ولی در جهت X هر 2 تا یکی میرم، هیچ مشکلی نداره. این به عهده شماست که میخواید استراید رو چطور تنظیم کنید. این دیفالت ولیو داره در تعریف لایه‌ها، چه در کلاس چه در پایتورچ. اگه تعریف نکنید دیفالت ولیو استفاده میشه، اگه تعریف بکنید که میره همون مقداری که خودتون تعریف کردید رو استفاده میکنه. پس اینم خیلی خیلی نکته مهم. خب اگه تا به اینجا سوالی هست بفرمایید. در این صورت میخوایم بریم یه مفهوم خیلی خیلی مهم در دیپ رو مطالعه بکنیم. بله کامل. اون دیگه وابسته به سیگنال ورودی شماست. اینکه استراید شما عددش چند باشه. آره اینا همه هایپر پارامتر مدل های شما. یعنی شما این که تعیین میکنید ممکنه در یک جای کار بکنید به طور مثال رزولوشن خیلی بالا باشه، بعد تصاویرتون مثلا بگید که حالا خیلی بر منم اهمیت نداره یه دونه خونه برید، چون وقتی شما یکی دارید حرکت میکنید خب محاسباتتون زیاد میشه. اینجا تعداد خروجیاتون رو نگاه کنید 3 در 3، اینجا 2 در 2. وقتی استرایدتون 1 تعداد محاسبات زیاده. شما ممکنه یه جایی باشین بگین که مثلا من دارم یه آبجکت دیتکت میکنم، تصاویر ورودی من خیلی های رزولوشنن، آبجکتم هم اسمال نیست بزرگه، به همین خاطر حالا هر چند تا یکی هم در برم حالا مشکلی تو من ایجاد نمیکنه. میایید استرایدتون رو بالای 1 تنظیم میکنید. ممکنه یه کاری باشه های رزولوشن باشه، مثلا تصاویر پزشکی، ولی توده دارید استخراج میکنید و توده ابعادش کوچیکه، خب و داره حجم خیلی کوچیک. اون موقع ممکنه استراید که بزنید چون داره میپره و یه مقداری از اطلاعات رو در نظر نمیگیره، ممکنه که در واقع یه سری از اطلاعات رو از دست بدید. اون دیگه به عهده شماست که ببینید دارید با چی کار میکنید، چه کاری انجام میدید. عملا دست شما باز گذاشته شده که بتونید خودتون هم با توجه به حجم محاسباتی که دارید، سخت افزاری که دارید و سیگنال ورودیتون تنظیمات رو انجام بدید. خب این سوالشون میگن که از کجا بفهمیم سایز فیلتری که ما انتخاب کردیم سایز فیلتر خوبی. بچه من در مورد سایز فیلتر یک نکته بهتون بگم. واقعیت اینه که من نمیتونم بگم که مثلا یه الگوریتمی هست که بهترین سایز فیلتر رو به شما میده، ولی میتونیم با توجه به اینکه ما جلوتر که رفتیم میخوایم یک تاریخچه معماری ها رو بررسی بکنیم و تو اون تاریخچه معماری ها به یک سری نکات و هینتایی میرسیم که لزوما به شما یک دید کلی میده. ولی اینکه حالا مثلا سایز فیلتر من بهینه ترین مقدارش چی بود، واقعیت اینه که تنها راهش اینه که انقدر آزمایش خطا کنید بهینه ترینش رو به دست بیارید، وگرنه الگوریتمایی که الان هست فقط یه سری مشاهده کردن، یه سری هینت ها به دست آوردن، از روی اونا دارن تنظیم میکنن، وگرنه بهینه ترینی ست نمیشه. گرچه این مسئله بوده که مورد توجه محققین قرار گرفته، سعی کردن معماری بهینه رو به دست بیارن، ولی خودش قضیه مفصلی هست که بعدا انشالله کم که جلوتر رفتیم میتونم راحت در موردش صحبت بکنم. خب
بچه‌ها من میخوام در مورد یک بحث خیلی خیلی مهم به نام فیلد آف ویو باهاتون صحبت بکنم. فیلد آف ویو یا ریسیپتیو فیلد، هر دوتاشون یک معنی رو میدن در دیپ لرنینگ، به شدت مهمن در درک شبکه های دیپ. اما فیلد آف ویو یعنی چی؟ برای اینکه بتونم فیلد آف ویو به در واقع به شما بفهمونم، بچه‌ها من یک مثال، یک سناریو رو میگم، اینو تو ذهنتون تصور کنید. فرض بکنید یک نقاشی بسیار بزرگی روی یک دیوار نصب شد. خب و شما هم این نقاشی رو نمیبینید، فقط میدونید که مثلا یک در واقع دیوار حائلی هست، شما میدونید پشت این دیوار حائل شما یک نقاشی نصب شده و اومدن یک در واقع شما یک 3x3 خیلی کوچیک فرض بکنید روی این در واقع یک پنجره 3x3 در اختیار شما قرار دادن و شما میتونید این پنجره 3x3 رو حرکت بدید و تابلو رو از دریچه این 3x3 ببینید. یک تابلو خیلی بزرگ به خاطر این میگم که بتونید تصور کنید چه اتفاقی میفته. در واقع پشت یک جایی هست و شما به یک در واقع اپراتوری هم در اختیار شما قرار دادن که اینو هر جا که میذاری فقط به اندازه 3x3 تا میتونید از این در واقع رو از این پنجره رو ببینید که پشت چه خبره. به نظر شما میتونید بگید که تو اون تابلو دقیقاً چی کشیده شده؟ متوجه شدید سوال رو دقیقاً؟ به نظرتون میتونید بگید تابلو هم بزرگه. تابلو چیه؟ باید تیکه تیکه حرکت کنم. فقط هم 3x3 ها، سایزش رو انقدر در نظر بگیرید. میتونید؟ به نظرتون میتونید دیتکتش بکنید پشتش چه خبر بوده؟ نه نمیتونید. چرا؟ برای اینکه فیلد آف ویوتون درست نیست. شما برای اینکه بتونید ببینید نیاز به چی دارید؟ نیاز به یه پنجره بزرگتر دارید بتونید نقاشی رو ببینید. اگر میدیدید میتونستید دیتکت کنید، ولی 3x3 خیلی کوچیکه. 5x5 بود چی؟ اگه تصویر پشت تصویر کوچیکی بود شاید میتونستید، ولی اگه تصویر خیلی تصویر بزرگی باشه میتونید دیتکتش کنید. باز شاید تکه تکه یه الگویی بدید در مورد رنگش، یه چیزی بتونید بگید که مثلا از این حوزه رنگیه، یه همچین چیزایی بگید، ولی در مورد کل تصویر اون نقاشی پشت میتونستید صحبت بکنید؟ این فیلد آف ویو. فیلد آف ویو یعنی شما برای اینکه یک چیزی رو درک بکنید باید یک پنجره مناسبی باشه، یک دید مناسبی بهش داشته باشید تا بتونید درک براتون حاصل بشه. یه نکته خیلی مهم دیگه برای فیلد آف ویو اینه که همه فکر میکنن زمین تخته، اکثرا البته این قدیمی‌ها نه بچه‌های جدید، خب قدیم فکر میکردن زمین تخته. چرا؟ چون چیزی که داشت میدید زمین تخت بود، زمین گرد نبود. خب زمین حالت کروی نداشت براش. چرا ما تونستیم بفهمیم الان که مثلا زمین یک کره است؟ چه در واقع این درک برای ما حاصل شد؟ حالا به غیر از اون اتفاقات محاسبات و اینا، به غیر از این چه چیزی باعث شد این درک برای همه ما حاصل بشه و با قطعیت اینو بگیم دیگه؟ آفرین. و زمین عکس، یعنی فیلد آف ویو مناسب فراهم شد. علت این که ما دیگه میتونیم اینو درک بکنیم و شاید بر ما جا افتاده به خاطر اینکه ما داریم عکسای اون فیلد آف ویو میبینیم. تصور بکنید آدم‌هایی که اونایی که همه که هندسه و ریاضی که بلد نبودن، خب ما داشتیم چی میدیدیم؟ همه داشتیم یه زمینه، هر جا میرفتیم ما داشتیم زمینه سطح صاف رو میدیدیم. پس اگه فیلد آف ویو درست نباشه شما میتونید درست تصمیم بگیرید؟ نمیتونید. همون اشتباهاتی که برای ما پیش میاد ممکنه برای سیستم هم پیش بیاد. پس اینکه من یه لایه کانولوشن داشته باشم، لایه کانولوشن من فیلترش 3x3 باشه، خب با این لایه کانولوشن، با یه لایه کانولوشن فیلتر 3x3 من چقدر از تصویر رو میبینم؟ یه تصویر بزرگ تصور بکنید داره 3x3 میبینه. اطلاعات این 3x3 رو باید بذار کنار. من انسان با اون سناریویی که به شما گفتم قادر بودم دیتکت کنم؟ من قادر نیستم دیتکت کنم. خب سیستمم قادر به دیتکت نیست. میگه فیلد آف ویو صحیح نیست. تو عملاً داری به من پنجره‌های کوچیک نمایش میدی. باید فیلد آف ویو تو چیکار بکنی؟ بزرگ. دیپ لرنینگ
فیلد آف ویوش رو وقتی میگه من دارم از سمت لو لول دارم به سمت مید لول میرم، دارم به سمت های لول میرم، داره با فیلد آف ویو باید کار میکنه. میگه من فیلد آف ویوم اول که اولین لایه شما یه لایه کام وقتی سایز فیلترش 3 در 3 یعنی فیلد آف ویو 3 در 3، یعنی تو فقط میتونستی 3 در 3 ها رو ببینی. از کنار اینها کنار هم قرار دادن اینا میتونی یه اینفرنس داشته باشی. من انسان با قدرت بینایی که دارم اگه به من فقط 3 در 3 نشون نمیدادن و من فیلد آف ویو اینطوری نداشتم، فیلد آف ویو اینطوری داشتم، یعنی محدود داشتم. فیلد آف ویوتون الان دقت بکنید چه فیلد آف ویو وسیعی دارید. با این فیلد آف ویو بله دیتکت میکنید. اگه فیلد آف ویو شما هم 3 در 3 بود باز شما هم قادر به دیتکت نبود. پس باید چیکار کرد؟ فیلد آف ویو پایین کاری دردی از من دوا نمیکنه. علت این که نمیتونستن الگوریتم‌های قبلی نمیتونستن موفق عمل کنن فقط به این خاطر فیلد آف ویوش کوچیکه. فیلد آف ویو بزرگ کن. برای اینکه فیلد آف ویو بزرگ کنه اومد لایه‌های کانولوشن رو پشت سر هم قرار داد. یعنی لایه‌های کانولوشن استک شدن پشت سر هم چیکار کردن؟ قرار گرفتن. خب حالا لایه‌های کانولوشن پشت سر هم چطور دارن فیلد آف ویو افزایش میدن؟ ما توی این اسلاید برای شما آموزشش دادیم. ببینید توی این قسمت خب اجازه بدید توی این قسمت این در واقع یک لایه کانولوشن هست. این لایه کانولوشن این خونه‌ای که الان اینجا با سبز رنگ مشاهده شده از محاسبات چه خونه‌ای به دست اومده؟ چه پنجره‌ای به دست اومده؟ از این پنجره سبز رنگ به دست اومده. درسته؟ خب توی لایه کانولوشن بعدی خروجی لایه اول رو به عنوان ورودی میپذیره. یعنی این فیچر مپ که خروجی لایه اول بوده به عنوان ورودی میره به یه لایه کانولوشن دیگه. وقتی به یه لایه کانولوشن دیگه میره این در واقع این مپی که اینجا میبینید خروجی لایه دوم کانولوشن شماست. خب خروجی لایه دوم ملاحظه بکنید این خونه زرد رنگی که اینجا میبینید از چه محاسباتی روی ورودیش به دست اومده؟ خونه هایی که با زرد رنگ اینجا نمایش داده شده حساب کتاب شدن و این در واقع خونه که خروجی لایه دوم هست به دست اومده. خود این فیچر مپه مگه خروجی لایه اول نبوده؟ تک تک اینا چجوری به دست اومدن؟ این سبز رنگی از این خونه به دست اومده، این دومین خونه از این پنجره به دست اومده، سومین خونه از این پنجره به دست اومده و به عبارت دیگه اگر من این رو بک پراجکت بکنم این یه خونه که شما دارید تو لایه دوم میبینید از یک پنجره 5 در 5 از اصلی ترین ورودی شما یعنی ورودی اصلی شما به دست اومده. یعنی اگر شما دو کانولوشن 3 در 3 پشت سر هم بذارید ریسیپتیو فیلد شما یا فیلد آف ویو شما روی سیگنال اصلی چنده؟ 5 در 5. پس من با قرار دادن کانولوشن های پشت سر هم دارم چیکار میکنم؟ دارم فیلد آف ویو ما بزرگ میکنم. این یک راه حل، این که میان کانولوشن های پشت سر هم قرار میدن یه راه حل برای افزایش فیلد آف ویو. چرا نیاز دارم افزایش فیلد آف ویو داشته باشم؟ چون اگه شما فیلد آف ویوتون کوچیک باشه قادر به تشخیص نیستید. مثال زدیم گفتیم من انسان با این قدرت بینایی هم که دارم فیلد آف ویوم درست نباشه قادر به تشخیص نیستم. پس برای سیستم هم باید فیلد آف ویو مناسب فراهم کنن. باید افزایشش بدم. یه راه حلش استفاده از لایه‌های کانولوشن پشت سر هم است. مثلا همینطور که توی این مثال دیدید دو کانولوشن 3 در 3 پشت سر هم فیلد آف ویوش روی سیگنال اصلی میشه 5 در 5. اگه 3 تا بود 3 تا لایه کانولوشن با سایز فیلد 3 در 3 بک پراجکت میکردید رو سیگنال اصلی میشد 7 در 7 و همینطور در واقع معمولا افزایش فیلد آف ویو داره. خب این در مورد فیلد آف ویو. اما بچه‌ها یه نکته‌ای که وجود داره هر لایه کانولوشن که شما تعریف میکنید کلی پارامتر مجهول داره وارد مسئله‌تون میکنه.
پارامتر مجهول یعنی چی؟ یعنی که شما فردا روز باید اون پارامترهای مجهول چیکار بکنید؟ به دستش بیارید. حالا اون موقع به خاطر اینکه خیلی در واقع پارامترهای مجهول که زیاد می‌شدن، خب شما نیاز به دیتای بیشتر، نیاز به محاسبات بیشتر داشتید. یه فکری شد که میشه من لایه‌ای تعریف کنم، فیلد آف ویو من رو بزرگ کنه، ولی پارامتر لرنبل برای من معرفی نکنه. شما با قرارداد پشت سر هم کانولوشن فیلد آف ویو بزرگ کردید، ولی به قیمت افزودن تعداد پارامترهای مجهولتون. پولینگ لایه‌ایه که فیلد آف ویو افزایش میده، البته به قیمت چندین چیز، ولی هیچ پارامتر لرنبلی معرفی نمیکنه. پس پولینگ پارامتر مجهول ندارد، هیچ پارامتر مجهولی نداره. پولینگ یعنی چی؟ بچه پولینگ یه لایه داون سامپلینگ. یعنی چی؟ دیدید شما مثلا یه تصویر توی کامپیوترتون هست، میتونید گوشش رو بگیرید، بکشید و کوچیک‌ترش بکنید؟ وقتی کوچیک‌ترش میکنید چه اتفاقی میفته؟ وقتی کوچیک‌ترش میکنید شما دارید داون سامپل میکنید، یعنی شما اون رو میکشید ولی پشت سر اون کشیدن شما اپراتور داون سامپلینگ، چون دارید سایزش رو کم میکنید دیگه. مثلا سایز تصویرتون 1000 در 1000 بوده، گرفتی داری میکنیش مثلا 500 در 500، یعنی کلی پیکسل از دست دادی. برخیشو نگه داشتی، کلیش از دست دادی. داون سامپل میکنه. عملا پولینگ میاد در واقع همچین کاری براتون میکنه. وقتی شما تصویر بزرگ 1000 در 1000تون رو میکنید 500 در 500، عملا فرض بکنید که شما یه تصویر 1000 در 1000 دارید، همونو کردید 500 در 500. روی این تصویر هم فیلتر 5 در 5 بذارید، روی این تصویر هم فیلتر 5 در 5 بذارید. کدومش سایز وسیع تری رو براتون پوشش میده؟ سایز فیلترها هم برابره ها، دوتاشون هم یه تصویرن. این تصویر 1000 در 1000 ابعاد اصلی بوده، فقط همون تصویر رو برداشتید کوچیکش کردید، همون تصویر خودتون 500 در 500ش کردید. حالا پنجره های 5 در 5 رو بذارید روش، دقیقاً یه نقطه رو. کدوم سایز وسیع‌تر و محیط وسیع‌تری رو براتون پوشش میده؟ اون 500 در 500. بچه‌ها نگاه بکنید، بذارید من یه اشتباهی شد دیگه. ببین مثلا شما عملاً مثلا تصویرتون این بوده، خب حالا من که نمیتونم 500 در 500 رو واقعی بکشم، اینو از من قبول کن، ریسایزش کردیم به یه ریسایز، به یک ابعاد، این تویی شده. چیزی که عوض نمیکنه، البته تا یه حدی یه سری اطلاعات از دست میره، ولی اون اطلاعات کلی حفظ میشه. ببینید من سایز پنجرم اینه، ببینید حالا اینم بد کشیدم، این همین اینجا الان بعدش اینه که من کنترل زد اینجا ندارم و البته فکر کنم ایریزر دارم، اینم پاک کنم. خب بچه من سایز فیلترم رو اینجا اینطوری این سایز فیلتر رو ببینید، این سایز فیلتر اینجا چی رو پوشش میده؟ خب کدوم الان حجم؟ پس وقتی شما دارید پولینگ میکنید یک سایز فیلتر یکسان اینجا هم گذاشتم اینجا هم گذاشتم، کدوم تونست حجم وسیع‌تری رو براتون، قسمت وسیع‌تری از تصویر براتون نمایش بده؟ اونی که داون سامپل شده بود. پس شما عملا با داون سامپل کردن با یک سایز فیلتر یکسان دارید چی کار میکنید؟ دارید در واقع فیلد آف ویو بزرگ میکنید. اما به چه قیمتی؟ بچه همونطور که گفتم پولینگ داون سامپلینگ. داون سامپلینگ یعنی از دست رفتن بخشی از سیگنال. بالاخره که شما اینو داون سامپل کردی، سایزش کوچیک کردی، خب یه سری چیزا انداختی دور دیگه، جزئیات رو از دست دادی. خوبه یا بده؟ از دست رفتن اطلاعات همیشه بد. بالاخره شما دارید یه سری اطلاعات از دست میدید. و هینتون همیشه میگه که این که بدترین اپراتورهایی که معرفی شده ولی عملکرد مناسبی در دنیای ما داره، به خاطر اینکه جاهای مجبوریم این کار بکنیم. ولی بچه واقعیت اینه که پولینگ در یک سری حوزه ها استفاده ازش باید خیلی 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 به دقت انجام بشه، چون داون سامپل داره سری اطلاعات رو حذف میکنه. بچه حذف یعنی دیگه تموم شد، یعنی دیگه از دست
دادمش. یه موقع‌هایی شما یه سری عملکرد از دست میدید، مثلا ممکنه این قسمت رو نبینه، ممکنه جلوتر ببینتش، ولی پولینگ دیگه حذفه، یعنی دیگه من دیلیت کردم تمام شد رفت. به همین خاطر با احتیاط استفاده کنید. اگه در حوزه‌های خاصی دارید کار میکنید که اطلاعات براتون مهمه، با پولینگ با احتیاط برخورد بکنید. پس ما پولینگمون عملاً دان سمپلینگه. حالا خود پولینگ انواع داره. 2 تا از متداول ترینا شما میگیم، اوریج پولینگ و مکس پولینگ. بچه‌ها اکثرا فکر میکنن که کلا 2 تا پولینگ داریم، اوریج و مکس. نه، اینا متداول ترین هاشن. ما پولینگ های زیادی داریم که در علم معرفی شدن، این که از اینها خود آقای هینتون معرفی کرده و کلی محقق دیگه هم معرفی کردن. پس ما متداول ترین اونهای شما دارید اینجا معرفی میخونیم. حالا مثلا توی فقط پولینگ، لایه پولینگ، شما باید یه سایز فیلتر داشته باشید و یه استراید رو هم تعریف بکنید. پس یه سایز فیلتر داریم، استراید رو هم شما تعریف میکنید. سایز فیلتر به شما چی میگه؟ سایز فیلتر میگه خب من برای اینکه بتونم اوریج پولینگ یا مکس پولینگ انجام بدم، توی اوریج پولینگ یه سایز میخوام، سایز فیلتر میخوام که فقط تو به من باید سایز بدی. به طور مثال میگی 2 در 2. اگه به من بگی 2 در 2، من به اندازه 2 در 2 تا از سیگنال اصلی رو در نظر میگیرم و بنا به اون یا اوریج یا مکس از این در واقع پنجرم رو حساب میکنم. مثلا اگه اوریج پولینگ باشه، شما باید 6 رو به اضافه 0 رو به اضافه 4 رو به اضافه 1 بکنید، تقسیم بر 4 بکنید که میشه 11 تقسیم بر 4. اما اگه مکس باشه، این پنجره 2 در 2 رو نگاه میکنی، مکسش رو میگیری میذاری. پس پولینگ برای اینکه بتونه محاسباتش انجام بده، توی اوریج و مکس یه سایز فیلتر میخواد که میگه تو باید به من اون سایز فیلتر بگی که من اون سایز فیلتر رو برم نگاه کنم، حالا ببینم مکس بگیرم، اوریج بگیرم، اونم بسته به اینکه انتخابم چی باشه. استراید هم دارم مثل حالت قبلی. این پنجره رو چجوری حرکت بدم؟ دونه به دونه حرکت بدم یا با یه طول گامی حرکت بدم؟ که این طول گامه هم مثلا اینجا طول گامه 2، مثلا اومده 2 تا 2 تا حرکت کرده و بعد پنجره بعدی رو دیده، بعد پنجره بعدی و خروجی همونطور که میبینید توی مکس پولینگ دارید مشاهده میکنید. مکس یا اوریج کدوم متداول تره؟ مکس متداول تره برای استفاده توی حوزه. خب سوالی هست بچه‌ها بفرمایید. دقیقاً شاید بریم جلوتر. خب اوکی شد. پس بچه‌ها من یه لایه دیگه هم معرفی کردم به نام پولینگ و گفتم پولینگ عملاً قادر برات فیلد آف ویو بزرگ کنه، ولی پارامتر مجهول باید معرفی نکنه، ولی به قیمت از دست دادن برخی از اطلاعات. اون برخی از اطلاعات ممکنه تو برخی از حوزه ها مهم نباشه. مثلا شما دارید توی حوزه کامپیوتر ویژن آبجکت دیتکشن انجام میدید. حالا این آبجکتاتون مثلا خیلی بزرگن، اسمال آبجکت خیلی مطرح نیستن. اینجا پولینگ خیلی مطرح، مثلا حالا باشه نباشه خیلی احتمال مثلا خیلی روش رو خراب نمیکنه. ولی شما فرض بکنید شما دارید آبجکت دیتکشن انجام میدید، همه آبجکت ها اسمالن، یعنی کوچولوان، اینا تو پولینگ حذف میشن احتمالاً. یعنی تو اونجا که داره دان سمپل میشه ممکن اصلا حذف بشه و از بین بره. به همین خاطر اونجا دیگه خطرناکه. واسه اینا حتما حواسمون رو جمع میکنیم. و اینجا داره یه نکته بهت میگه که نگاه بکن این پولینگ و کانولوشن های پشت سر هم چطور میتونن فیلد آف ویو بزرگ کنن. علت این که دیپ میتونه یه همچین فیلترهایی یاد بگیره، حالا این چیزی که اینجا میبینید همون فیلتر هاست که یاد گرفته شده اینجا ویژوالایز کردن شما ببینید. یعنی این مثلا فیلترهای لایه اول بوده ویژوالایز شده، فیلترهای لایه دوم بوده ویژوالایز شده، فیلترهای لایه سوم بوده ویژوالایز شده. نگاه بکنید چیزها رو، فیلترها رو. این بزرگ شدن ریسپتیو فیلتر هم حتی در مقادیر فیلترها هم براتون کاملا مشخص هست که داره چه اتفاق میفته و اینها همه در کنار هم اون مفهوم از لو لول به سمت های لول رو داره براتون انجام میده. یعنی یه لایه کام کاری نمیکنه، یه لایه پول هم کاری نمیکنه. این معماری که چندین لایه کام و پول باید پشت سر هم قرار بگیرن داره براتون اون اتفاق مهمه رو رقم میزنه. خب اگه سوالی نیست بریم سراغ لایه بعد. بچه ما یه لایه ای داریم به نام بچ نورمالیزیشن لیر.
که خیلی خیلی لایه جالبیه و حالا یه سری نکات در مورد استفادهش داره که انشالله انتها بعد از اینکه در واقع تعریفش کردیم براتون میذارم. یه مفهومی توی حوزه دیپ لرنینگ هست به نام internal covariate shift. من اول این رو باید براتون تعریف بکنم تا بعد بتونم در واقع بگم که چرا. اول شما باید اینو بدونید، این مشکل رو بدونید تا بعد بفهمید چرا بچ نورمالیزیشن لیر معرفی شد. یعنی لزوما فقط نمیخوام بگم لایش چی کار میکنه، میخوام دلیل معرفیش رو بفهمید. ببینید بچه‌ها، یک مشکلی در حوزه ماشین لرنینگ وجود داشت به نام کووریت شیفت. اصلا کووریت شیفت چیه؟ شما فرض بکنید که تو همین مثالی که اینجا آورده شده میخواید گل رز رو از بقیه گل‌ها تشخیص بدید. بعد اتفاقا اومدید تو ترینینگ ستتون تمام گل‌های رز شما قرمزن. به نظرتون فردا روزی اگه من به این گل رز آبی نمایش بدم میتونه به من بگه این گل رز بوده؟ چرا؟ شما دارید بهش یه چیزی رو میگید، چون تمام گل‌های رز قرمز رو بهش نمایش دادید عملاً ممکنه این اندرستندینگ براش پیش بیاد که تمام گل‌های رز قرمزن و حتما باید قرمزیشو ببینم و بعد یعنی یه فیچر خیلی مهم براش تو ذاتش گذاشتین که در واقعیت وجود نداشت. به چه علت به وجود میاد؟ ممکنه به دلیل اینکه ترینینگ ستتون حالا ناآگاهانه شامل یه سری دیتاهایی بوده که اونو به این سمت سوق داده. خب بعد این مشکل کووریت شیفته. خب یعنی شما فقط در واقع با توجه به داده‌های آموزشی که در اختیارش گذاشتید دادی سری اطلاعات رو بهش میدید، بعد توی تست اون برقرار نیست. توی تست اومدی یه چیز دیگه بهش دادی که هیچ وقت تو ترین بهش نشون ندادی و اون باعث شده یک اندرستندینگ غلط اتفاق بیفته. بعد دقت بکنید بچه، این برای ما انسان‌ها هم اتفاق میفته ها. یعنی اگر شما همیشه بهتون یه چیزی بگن و مثلا قسمتی از مثلا درس هیچ وقت براتون عنوان نشه، یهویی تو امتحان به شما بگیم، قطعا ممکنه ما هم چیکار بکنیم؟ اشتباه. حالا برای اینکه تا یه حدی این مشکل رو رفع بکنن، یه جاهایی مثلا اینجا مثلا مربوط به رنگ، اگر میدونید مثلا نمیتونید تمام رنگ‌های پوشش بدید و ترینتون نمیتونه همین کار بکنه و میخواید رو فیچرهای مهم تاکید کنید، میتونید نورمالایز بکنید نسبت به اون فیچر. خب اگه نورمالایزش میکردید و عملاً مثلا همه در حدود رنگ خاکستری بودن و اون فیچر رنگ اهمیتش از دست میداد، این دفعه به چی دقت میکرد؟ این دفعه به اون پترن گلبرگ‌هاش که چجوری در کنار هم قرار گرفتن دقت میکرد و اون میتونست براش بولدتر باشه. پس ما چیکار میکردیم؟ میومدیم داده هامون رو نورمالایز میکردیم. حالا این نکته مهم بچه، این مشکلی که الان من گفتم توی لایه‌های میانی هم به وجود میاد. معمولا وقتی دارن نورمالایز میکنن اون ورودی رو نورمالایز میکنن، میگن من ورودی رو نورمالایز کردم دیگه خیالم راحت. ورودی نورمالایز شد، اوکی، ما باش مشکل نداریم، ولی ورودی فقط برای لایه ورودی عمل میکنه. لایه‌های میانی ورودیاشون خروجی لایه‌های قبله. اگر خروجی لایه‌های قبل کمی عوض بشه، این لایه میانی شما، لایه بعدی که باید اینو به عنوان ورودی بگیره، هی بخواد عوض بشه، این شاید نتونه اطلاعات خوب و مفیدی ازش یاد بگیره. خب به همین خاطر میان چیکار میکنن؟ میگن که ما باید لایه‌های میانی رو هم نورمالایز بکنیم. اما تو نورمالایز کردن همیشه یه سوال مطرحه. آیا همیشه نورمالیزیشن خوبه به نظرتون؟ بچه یه موقعی اگه رنگ واقعا مؤلفه اصلی بود، اگه واقعا رنگ تو همون سناریو واقعا مؤلفه اصلی بود، اگه شما نورمالایزش میکردید چیکار کردید؟ یه فیچر مهم رو حذفش کردید، خرابش کردید دیگه. مهم بود ولی شما حذفش کردید چون نورمالایزش کردید.
نسبت به اون فیچر. اگر شما بخواید یه جاهایی تصمیم بگیرید که من یه جاهایی میخوام نورمالایز داشته باشم ولی یه جاهایی نمیخوام نورمالیزیشن انجام بدم. یه جاهایی نورمالیزیشن خوبه، یه جاهایی نورمالیزیشن خوب نیست. بچ نورمالیزیشن لیر لایه‌ایه که میخواد این سناریو رو شبیه سازی کنه. میخواد بگه من میخوام یه جاهایی خودش بفهمه، خود لایه بفهمه، یه جاهایی نورمالایز بکنه اگر نیاز داره و یه جاهایی نورمالایز نکنه اگه نیاز نداره. حالا چطور این کار رو کرده؟ اینجا سودوکد در واقع بچ نورمالیزیشن لیر رو دارید ملاحظه میکنید. میگه خب من اول در واقع مثلا شما بچه‌تون رو برداشتید، میانگینش رو گرفتید، انحراف معیارش رو محاسبه کردید و نورمالایز کردید تک تک داده هاتون رو. بعد از این که ببینید روی بچه ها شما بچه گرفتید، داده های داده در یک بچه داده متنوع دیگه، چون یادتون باشه ما گفتیم که بچ داریم میفرستیم به دلایل محاسباتی که گفتیم ما بیشتر بعد از این میری بچ داریم دیگه، بحث اینکه تمام ترینینگ دیتا رو بفرستیم نداریم، برمیخواد روی بچ داریم این کار رو میکنیم. خب از تمام داده ها میانگین گرفته، انحراف معیارش حساب کرده، نورمالایز کرده که شما با این فرمول نورمالیزیشن هم کاملا آشنا هستید. فقط اینجا واریانس رو گرفته ها، این رادیکال واریانس هم که خودتون میدونید انحراف معیار میشه و این نورمالیزیشن انجام شده. قسمت اصلی ماجرا اینجاست. تا اینجا که نورمالیزیشنه، شما قبلا هم انجام نورمالیزیشن همیشه همینطور بوده، البته یکی از روشاش اینطور بوده و شما باهاش آشنا هستید. این قدم آخره که هدف و کانتریبیوشن اصلی لایه بچ نورمالیزیشن است. دقت کنید چیکار کرده. یه اتا معرفی کرده و یه بتا معرفی کرد. یه اتا و یه بتا. خب کسی میتونه به من بگه این اتا و بتا در واقع چه نقشی اینجا دارن؟ البته اونو اتا خوندم، درست خوندم دیگه، یا من همیشه این که لاندا نیست، چون لاندا اینه ولی اینو من اتا خوندم. حالا گاما و بتا. اتا فکر کنم اتا این بود، حالا خیلی اهمیت نداره، حالا بریم در موردش. خب گاما و بتا میخوایم نقش گاما و بتا رو اینجا بچه ها متوجه بشیم. خب حالا بچه شما نظرتون چیه؟ این گاما و بتا چه نقشی اینجا بازی میکنه؟ نه رگولایزیشن منظورتونه؟ نه. خب یعنی چی؟ مفهومی؟ گاما و بتا هر دوتاشون لرنبله، قرار یاد گرفته بشه. هر دو این لایه پارامتر لرنبل داره. اتا، گاما و بتا هر دوتاشون لرنبله. بچه‌ها عملاً میگه، یادتونه من الان یه سناریو گفتم یه جاهای نورمالیزیشن نیازه و باید خودش یاد بگیره که میخواد نورمالایز بکنه یا نه. اگر نمیخواست نورمالایز بکنه انتظار داشتیم که این گامای شما به انحراف معیار یعنی رادیکال واریانستون در واقع یاد بگیره و بتا رو به اندازه در واقع میانگین یاد بگیره. اگر بتای شما میانگین میشد و گامای شما رادیکال واریانستون میشد چه اتفاقی میافتاد؟ نورمالیزیشن خنثی میشد. چرا؟ چون این رادیکال واریانس توی این فرمول ضرب بشه، مخرج توی این ضرب میشه، ساده میشد. اگه به اضافه بتا اگر میانگین بود به اضافه میانگین میشد چه اتفاقی برش میافتاد؟ اون منهای میانگین که اونجا میدیدید خنثی میشد و دیگه نورمالیزیشن انجام نمیشد. یعنی 2 تا پارامتر لرنبل برات معرفی کرده و میگه من میخوام در ایدئال ترین حالت ها، اینکه این تو واقعیت اتفاق میفته یا نمیفته یه بحثه، من دارم در مورد ایدئال ترین حالت صحبت میکنم.
انتظار داشتیم یاد بگیره به قشنگی که بتا باید در واقع میانگین باشه و در واقع گاما باید رادیکال واریانستون باشه. در این صورت من میتونستم اون رو خنثی بکنم و دیگه نورمالیزیشن انجام ندم، چون در ابتدای لایه نورمالیزیشن انجام شده. این داره بهش این فرصت رو میده که تو میتونی برگردونی. اما واقعیت اینه که اصلا این 0 و 1 نیستا. نمیخواد بگه یا واریانس داریم یا کلا نداریم و بتا حتما باید دقیقاً بردار میانگین و گاما حتما باید بردار رادیکال نمیدونم انحراف معیار بود. واقعیت اینه که این اتفاق نمیفته بچه. خب اتفاقی که میفته اینه که این پارامترها معمولاً پارامترهایی هستند که در واقع حالا به این مقداری تنظیم میشن، لزوماً هم نمیتونه دقیق برش گردونه، ولی نشون داده شده بچ نورمالیزیشن لیه یه جاهای خوب عمل میکنه و یه جاهایی هم تو شبکتون بذارید ممکنه کار رو براتون کلا بزنه خراب کنه. و واقعیت اینه که خیلی وابسته به داده است. بچ نورمالیزیشن لیه آیا همیشه اون دقیقاً چیزی که ما مد نظرمون هست اون سناریو خوبه رو یاد میگیره؟ نه. همین الان هم گفتم هیچ وقت دقیقاً همون چیزی که گفتید رو یاد نمیگیره، چون بتا یک در واقع پارامتر لرنبل اینطوری نیستش که دقیقاً بره میانگین رو یاد بگیره. ممکنه یه حالت اصلا دیگه‌ای براش اتفاق بیفته. و همین لایه بچ نورمالیزیشن یه لایه رگولایزیشن که یه جاهای خوب عمل میکنه واقعا، ولی یه جاهای واقعا ممکنه بزنه و کارتون رو تخریبم بکنه توی معماری ها. خیلی از محققین بچ نورمالیزیشن لیر رو ازش تعریف میکنن، برخی از محققین دیگه چون تو حوزه هاشون تو اونا خوب کار نکرده کاملا انتقاد دارن ازش میکنن. به همین خاطر اینکه بهش انتقاد داشته باشید، بگید که این سناریویی که چیده در واقعیت اوکیه، یعنی در عمل ایدئال خیلی قشنگه، ولی در واقعیت و در مرحله اپتیمیزیشن و بهینه سازی این اتفاق واقعا نمیفته، چون بهینه سازی الگوریتمش یه جوری دیگه است. اینا وجود داره و میتونید بهش انتقاد هم وارد کنید. ما به هیچ عنوان نمیخوایم بگیم این لایه یه لایه خیلی خوبه. این لایه فقط تفکرش و چیزی که بابتش معرفی شده ما براتون معرفی کرد. و شما البته در طی این درس تو معماری‌های متفاوتی که داره مشاهده میشه میخواید ببینید که مثلا کجاها بچ نورمالیزیشن تونسته خوب عمل بکنه و هنوزم هست استفاده میکنه و یه جاهایی هم در واقع گفتن که بد عمل کرده و ازش استفاده نکرد. یه لایه دیگه اگر در مورد بچ نورمالیزیشن سوالی ندارید بچه من برم لایه دراپ آوت رو ارائه بدم. بچه یه لایه دیگه هم هست به نام لایه دراپ آوت. دراپ آوت خیلی لایه مهمیه. اما دراپ آوت چیه؟ من برای اینکه دراپ آوت رو براتون نمایش بدم اینجا اومدم یه تصویر رو گذاشتم بچه. به نظرتون این تصویر چیه؟ آره. تصویر چی بوده که مسک شده؟ آقایی بوده. آقا رو میشناسید؟ خب آقای لیکان هستن ایشون. خب بچه چرا تونستید تشخیص بدید؟ حالا اسلاید قبلم نمیدیدید آقای لیکانش نمیتونستید تشخیص بدید ولی میتونستید بگید یه هیومنه. آره یه بخشی از دیتا هست. بچه واقعیت اینه که اومدن یه مفهومی رو معرفی کردن به نام دراپ آوت که میاد میگه شما حتی اگه بخشی از دیتا اون بخش خیلی مهمه، حالا چقدر از دیتا، بخشی از دیتا مسک بشه تو هنوز قادر به شناساییش هستی. این بخش خیلی مهمه ها. مثلا تو برخی از داده ها اگه این بخش خیلی مثلا کوچیک هم باشه ممکن اصلا شما دیگه قادر به دیتکتش نباشید، ولی معمولا به طور مثلا خود ما آدم‌ها هم شما از ما عکس بگیرید حتی نویز هم بیفته یه جاهاییمون هم چیز بشه مثلا قسمت اعظمی از ما بمونه 50% بمونه بازم شما میتونید تشخیص بدید که این تو این تصویر آدم بوده. و این سوال مطرح شد که اگر شما میتونید اون ورودی اصلیتون رو
بیایید مثلا یه تیکشو مثل همین کاری که من کردم بپوشونید و به عنوان ورودی بهش بدید و بهش بگید که مقاوم باش نسبت به اینکه برخی از جاها هم ندیدی بتونی تشخیص بدی. اما یه مفهومی هست به نام دراپ آوت لیر که میاد توی لایه‌های میانی گذاشته میشه و میگه برای لایه‌های وسط، برای لایه‌های میانی شبکم هم اگه من لایم بخشی از ورودیش رو هم نبینه، من انتظار دارم باز بتونه دیتک رو انجام بده. به طور مثال میاد میگه این الان بعد از اپلای دراپ آوت هست، مثلا این نرون رو اینجا ملاحظه میکنید، این نرون از چند تا در واقع نرون لایه قبل ورودی میگرفته؟ از 5 تا ورودی میگرفته. میگه من انتظار دارم اگه 3 تاشم ببینه بازم بتونه تا حد ممکن خروجیشو تولید بکنه. نمیگیم دقیق و عین اون، ولی تا حدی بتونه یه خروجی رو برای شما تولید بکنه و آموزش ببینه که اگر بخشی از تو هم دیده نشد به دلایل نویز، به دلایل متفاوت، تو باز هم باید بتونی یه خروجی رو برای ما چیکار بکنی؟ فراهم بکنی. پس دراپ آوت لایه‌ایه که هیچ پارامتر لرنبلی برای شما معرفی نمیکنه، فقط تنها کاری که میکنه مثلا توی اینجا همونطور که دیدید میگه من بخشی از ورودی ها رو به صورت تصادفی میگم که حذفش میکنم و فقط بخشی از ورودی های لایه‌ام رو نگه میدارم و روی اون بخشی از ورودی لایه ها استفاده میکنم و خروجیم رو تولید میکنم و انتظار دارم اگر این کار رو انجام بدم بتونم چیکار بکنم؟ به نتایج بهتری دست پیدا بکنم. پس دراپ آوت هیچ پارامتر لرنبل نداره و فقط یه ورودی داره، اونم احتماله. شما باید بهش بگیم با چه احتمالی میخواین نگهش دارین و با چه احتمالی میخواین حذفش کنین. مثلا اگه 70% وارد میکنید، 70 یعنی میگید با 70% احتمال من این ورودی رو نگه میدارم و با احتمال 30% ممکنه چیکار بشه؟ حذف بشه. اینم که یه عدد رندوم برمی‌دارید، اگه بین 0 تا 7 باشه نگه می‌دارید، 7 تا 1 باشه چیکار می‌کنید؟ میندازید میره. اینو برای تمام ورودی‌ها چیکار می‌کنید؟ انجام میدید. یعنی در هر در واقع فوروارد پسی که شبکه داره احتمالاً مثلا 70% ورودی‌هاشو می‌بینه و 30%ش رو به صورت رندوم براش حذف کردیم و در هر فوروارد پس این پترن عوض میشه ها. اینطوری نیست که تا آخر همیشه همون باقی بمونه. ما اتفاقا در هر فوروارد پس اینو عوض میکنه تا این هر دفعه یک قسمتشو ببینه یک قسمتشو نبینه و اینطوری این لایه با تمام سادگیش که هیچ پارامتر لرنبلی هم نداره خیلی از مواقع باعث میشه شبکه‌تون خیلی چی بشه؟ مقاوم‌تر بشه و یه شبکه ریلایبل تری معمولا داشته باشه و یکی از لایه‌های به شدت مفید در شبکه هست. پس دراپ آوت هم یکی از لایه‌های رگولایزیشنه که خیلی به ما کمک میکنه. بچه معمولا هم خیلی ریسک اوورفیتینگ رو کم میکنه. یعنی ما معمولا ریسک اوورفیتینگمون رو با استفاده از دراپ آوت کم میکنیم به خاطر اینکه داریم بهش اجازه دادیم که یک جاهایی یا یه جا ببینه و یه قسمتی رو نبینه. فقط من 2 تا ادوایس بدم در مورد دراپ آوت. بچه معمولا دراپ آوت برای رگولایز کردن فولی کانکتد لیر ها استفاده میشه. یعنی اون آخر شبکه که شما مثلا لایه های فولی کانکتد میذاریم معمولا بینشون ما دراپ آوت استفاده میکنیم. ولی آیا این یعنی نمیتونه بین 2 تا مثلا نمیدونم کانولوشن مثلا بعد کانولوشن ها قرار بگیره؟ نه، اصلا به این معنی نیستش که ما بگیم استفاده نکنیم. میگیم مثلا این تجربیاتی که به دست اومده اینو نمایش داده، ولی اگه شما فکر میکنید میخواید اونجا استفاده بکنید استفاده بکنید. و نکته دیگه این که بچ نورمالیزیشن معمولا برای در رگولایز کردن کانولوشن ها استفاده میکنن. اینا همونطور که میگم معمولانه و دراپ آوت برای فولی کانکتد لیر هست. ولی اینکه شما بخواید معماریتون رو عوض بکنید، یه فکری تو سرتون هست که به نظرتون اگه اون کار انجام بدید بهتر بشه، هیچ مشکلی نداره. به فکر خودتون اعتماد بکنید، اگه در موردش مطمئن هستید و ازش استفاده بکنید. اینا فقط در واقع یک سری ادوایس هایی هست که به طور متداول محققین دیدن، گاهن هم خلاف این توی کاراشون استفاده کردن، هیچ مشکلی هم وجود نداره. فقط اینا نکات متداول در طراحی معماری هست. خب من تا به اینجا اومدم لایه‌های مهم شبکه‌های کانولوشن رو به شما آموزش دادم.
الان که لایه‌های کانولوشن رو خوندیم تازه آماده شدیم که بریم معماری‌های CNN رو مطالعه بکنیم و ببینیم که چه معماری‌هایی در این حوزه ارائه شده. خب اولین معماری همونطور که میدونید سال 2012 به نام شبکه الکسنت در واقع معرفی شده که البته بچه زمانمون گذشته الان متوجه شدن چون بچه ساعتش نگاه میکردن. ان شاءالله بقیه موارد برای جلسه بعد. خسته نباشید.